کارت این بود تحلیلگر بشی. پس تفاوت من تحلیلگر با اون یکی تحلیلگر چیه؟ من وجوه نقل رو حرفه یاد گرفتم تو دوره مستر فایز که تو هیچ دوره آموزشی نیست. من یاد گرفتم افزایش سرمایه شرکت ها رو حق تقدم کی بگیرم، بلا استفادهش کنم، بلا استفاده بخرم، صرف سهام اندوخته ها و لا بلا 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 و سایر مسائلی که وجود داره. شما دوره آموزشی که شرکت کردین، اون چیزا که ریزبینی و تراوشات ذهنیه، اون مدرسه رو باید رو هوا بزنی دیگه. هرچی حالا حاوی این مطالب بیشتر باشه، خب ارزشش چی میشه؟ بیشتر میشه. پس شما باید تو تحلیلگری ریزبین باشی. اگه همه صورت سود و زیان رو نگاه میکنن، پی بی حساب میکنن، شما باید تغییرات ترازنامه که با اون سود چیکار کردم برات مهم باشه. هرچی ریزبینی بکنی، دقت رو ببری بالا، شما چی میشی؟ شما موفق‌تر میشی، ارزشمندتر میشی، متفاوت‌تر میشی. این 2500 میلیارد تومان برآورد سود شما توسط FIS. دقیق ترین سیستم معاملاتی جهت برآورد سود خالص که بیا کلین اساسیت بذاری که در ادامه آموزش‌ها شما دیدی تو مستر فایز. این بدن این محصل بالای یک دهه فعالیت من تو بازاره. ساده است ولی به درد. حالا دقت کن رو همین برآورده کل تصمیمات مالی تو باید بید. تازه کانال‌های پرت و پورت و اینا، ورود پول هوشمند و سهم 50% رشد کرده و فیلتر نویسی و آقای فلانی تعریفش کرده، کانال فلانی. این تحلیل حساسیت‌ها که خوشبینی میدن تو سود، پدر سرمایه گذار رو در میاره. پس قبل از اینکه وارد یک اینسترومنت، یک نماد، هر چیزی تو هر بازاری میخوای بشی، یه همچین اطمینانی رو شما باید داشته باشی. بعد جالبه این اطمینان در خصوص زندگی هم صادقه. شما میخوای به سلامتی ازدواج بکنیم، شما اینقدر باید همسرت رو دوست داشته باشی، ایمان داشته باشی، باور داشته باشی که اون هر چقدر بد اخلاقی میکنه باز بهش محبت بکنیم، هر چقدر بد اخلاقی میکنه باز ناراحتی نکنی، هر چقدر که مثلا میره رو مخت باز عصبی نشی. ببین اطمینان داشته باشی. در خصوص ماشینت باید اطمینان داشته باشی اگه یه اتفاقی افتاده از چشت نیفته. اگه نیاز به تعمیرات یا هزینه ای داره با دل و جون دست و دل باز انجام بدی، بگی این چرخش برای من برکت داره، این چرخش به شادی برای من چرخیده. ببین در ویدیوهای قبلی راجع به این سطح از اعتماد، اطمینان، باور، ایمان نسبت به خودتون صحبت کردیم که شما باید ایمان قلبی، ایمان علمی، ایمان و باور به خودتون، به خدای خودتون، به رابطتون با خودتون، با خدای خودتون داشته باشید تا بتونید موفق بشید. این در واقع همون قضیه است. با یه مثالی که ملموس بشه، قبل از اینکه وارد یک فرایند سرمایه گذاری یا وارد یک فرایندی تو زندگیت بشی، یه همچین اطمینان و باوری باید داشته باشی. خیالت انقدر قرص باشه، انقدر محکم باشه، اون کار رو انجام بدی. این میشه شما اومدی تغییر کردی، پذیرفتی ضرر رو، پذیرفتی تصمیم درست گرفتی، افتادی به سود رو کردی، از ضرر جبران شده. این یه ذهنیتیه که یه اینوستور داره، یه سرمایه گذار داره. این ذهنیت با ذهنیت یه کارمند، یه کاسب نمیخونه. ولی تو دنیای سرمایه گذاری کسی که سرمایه گذار ذهنیتش این شکلیه، اصلا به اینکه ضرر سوده توجه نمیکنه، به کار درست توجه میکنه، به تصمیم درست توجه میکنه، به اینکه روزانه چرت که بندازه توجه نمیکنه، به اینکه تصمیمات درست پیرامون اجرای صحیح و دقیق سیستم معاملاتی که در واقع رعایت کردن استراتژی کلیش هست میپردازه. 1 سال، 6 ماه، 3 ماه گذشته، حالا عملکردش رو ارزیابی میکنه که نتیجهش چی بوده. یعنی سیستم معاملاتی در عرض 20 ثانیه بهت یاد دادم که تمام چارت تکنیکال این سهم رو شما درک میکنه چی شده. یک کف و سقف نمیتونی معامله بکنی؟ بازنشست میخوام بشم؟ بابا 2 تا کف و سقف بگیری بازنشست شدی. باز تکرار میکنم، اون بدبختی که نشسته اینو تعلیم کنه، تقویم میکنه، سرمایه‌اش کمه، برای 800,000 بار باید کف کانالو بگیره. شما سرمایه دار باشی 2 تا کف کانال بگیری بس تا اصلا میخوای چیکار دیگه اصلا؟ مرکب سود میکنی. اول 1 میلیارد، یهو 4000 میلیارد بشه 17000 میلیارد، میشه 4 میلیارد تومان. 4 میلیارد شما ثبت کردی 12500 شده 24000 میلیارد، یعنی شما 8 میلیارد تومان. حالا شما اگه این پروسه رو یه پروسه 10 ساله بگیری بازنشست شدی دیگه. یعنی شما با 1 میلیارد شروع کردی، تو 10 سال آتی 10 بار بتونی کف و سقف بگیری،
بازنشست شدی. شما میخوای 10 میلیون تومان، 100 میلیون تومان، 1 میلیارد تومان، 10 میلیارد تومان سرمایه گذاری بکنی، ولی نگاهت باید به گونه‌ای باشه که همین الان داری 1000 میلیارد تومان کل شرکت رو میخری، 2000 میلیارد تومان کل شرکت رو میخری. نخوای که به سلامتی بزرگ شده سرمایه 1000 میلیارد تومان که حالا میخوای چیکارشو نمیدونم واقعا. بعد شما به اصطلاح بیا خیلی خوب حالا ما دوره فایس رو گذراندیم، دوباره بریم دوباره ببینیم متفاوته. جالب شما عرض بکنم چند وقت یه بار ویدیوها رو مجدد از اول ببینید. همین دوره با همین ویدیو رو دوباره میبینید برداشت‌های متفاوت دارید. بار سوم میبینید برداشت متفاوت دارید. نه اینکه الان بشینی 3 بار پشت سر هم ببینی ها. زمان بگذره، دانش، تجربه، مهارت، آگاهی با همت از سر عالم بگذری، توانا بشی که دانا بشی. بعد دوباره بیا بعد از 6 ماه بیا دوباره همین ویدیوها رو ببین چقدر مطلب دیگه داری یاد میگیری. اصلا گویی که من زنده هستم و در هر ویدیو دارم با یک زبان دیگری با شما صحبت میکنم. مطالبی که یاد میگیری، برداشتایی که میکنی خیلی متفاوت تر میشه و اون لپ مطلب رو تازه میگیری. هر دفعه با توجه به سطح دانش آگاهی برداشتایی داری. بار دوم بعد از 6 ماه، بار سوم بعد از 1 سال بیا اینا رو دوباره ببین چقدر مطالب ارزشمنده، چقدر بستر رشد فراهمه، چقدر مسیر موفقیت تو این دوره آموزشی برای شما نازنینان عزیزان دل بنده فراهم شده. نقدینگی برای شما نباید مسئله داشته باشه، مخصوصا اگر دوره FLM رو دارید مطالعه میکنید، چون این ویدیو هم تو FLM داره میاد هم تو FIS، چون خیلی مهمه. کسی دوره روانشناسی معاملاتی رو داره میگذرونه دیگه به من میگه من نقدینگی دارم سری میخوام بخرم، اصلا من دیگه نمیفهمم یعنی چی. تایم خرید و نقدینگی تعیین نمیکنه، بازار تعیین میکنه. چه زمانی به بهره برداری میرسه بازار تعیین میکنه، کی به تارگت میرسه بازار تعیین میکنه. ممکنه حد ضرر فعال کنه، بله. ممکنه به تارگت نرسه، بله. اما اگر اینا رو رعایت بکنی، اگر حد ضرر فعال بکنه، شما یا رو سود خارج میشی یا رو سر به سر یا رو زیان کم. دارایی نامشهود در ذهن شماست که ذهن شما یکی از مهمترین اجزای جسم شماست و یکی از مهمترین ثروت‌های زندگی شماست که انقدر بزرگه که قابل سنجش با هیچ مقیاسی نیست. اگر من قیمت لپتاپ رو میتونم تعیین بکنم، قیمت به دست آوردن محتوای آموزشی که دوست دارم، قیمت مشاوره مالی، قیمت الهی تب کنم پرستارم تو باشی، هزینه طبیبم رو میدانم، ارزشی که میتوانم به دست بیارم اگر بزرگ باشد، اگر درست باشد، اگر چیز با ارزشی رو بتوانم به دست بیارم، نه قابل سنجشه، نه قابل دیدنه، نه قابل لمس کردن. پس عزیزان دل من، در ابتدای دوره آموزشی از برادر کوچکتون این رو در ذهن به عنوان فرض بدیهی داشته باشید که در مجموعه آموزشی رشد ما مباحث مالی رو آموزش میدهیم، اما مباحث مالی رو پله‌ای جهت رسیدن به ثروت واقعی که مباحث غیر مالی است استفاده میکنیم. تماما در طول دوران آموزشیتون، در طول ویدیوهای آموزشیتون به مسائلی میپردازیم که مسائل زندگی است. نکته بعدی این هستش که محتوای این دوره آموزشی صرفا منوط به بازار سرمایه نمیشه، چنان گستردگی مباحث مالی و زندگی بالاست که کاربردش هم در زندگی هم در مباحث شرکت داری، کسب و کار فردی، شخصی، شراکتی، بورسی و غیر بورسی در تمام نقاط دنیا قابل استفاده است. مادامی که زندگی صورت میگیره، مصرف صورت میگیره. حتی من و شما داریم مصرف میشیم. صبح که بیدار میشیم تا شب تمام موجودات کره زمین دارن مصرف میشن. عاقل مردونه که جلوی رشد مصرفش رو بگیره، مصرفش رو کند بکنه. دلم نمیاد وسط مباحث اقتصادی زندگی نگم، آخه این اصلشه. من باید حواسم به خودم باشه، بی خودی ذهن خودم رو به خاطر آدم بی ارزش خراب نکنم، چون باعث میشه اعصابم خورد بشه، مصرفم رشدش سریعتر میشه. آدم بی خیال بهتر میمونه. آدمی که برای هر چیزی هرس میخوره زودتر فرسوده میشه، مستهلک میشه. آدمی که درگیر مسائل بی اهمیت خودش رو نابود میکنه. ای انسان، این خانه و این کاشانه و این ماشین و این سهام و این صندوق طلا و این دارایی های مادی که ما تحصیل میکنیم،
پیرامون این که آرامشمون رو بخریم تا بتوانیم هر لحظه هر کاری که دوست داشتیم انجام بدیم، هر چیزی که خواستیم تحصیل بکنیم، زمانی ارزشمنده که من خسروانی سالم باشم. من اگر از نظر ذهنی و جسمی سالم نباشم چه ارزشی داره؟ کاخ داشته باشم یا چادر داشته باشم؟ چه ارزشی داره؟ سری 7 داشته باشم یا سری -1 داشته باشم؟ BMW بود. چه ارزشی داره که من اصلا دوچرخه داشته باشم یا ماشین داشته باشم؟ که تو من دوچرخه خوبم دارم، دوستشم دارم. بنابراین برادر کوچکت میخواد اینو بهت بگه. خیلی ها رو دیدم، خیلی چیزا رو خواستن، خیلی چیزا رو هم زود بهش رسیدن، اما دیگه اونا رو ندارن و آرزو میکردن 5 سال دیرتر اینها رو میخواستن و یک عمر میداشتند، اما چون عجله کردن، زود خواستن، زود رسیدن، 5 سال دووم نیاوردن و دیگه نخواهند داشت. خواسته من، تلاش من، اراده من، میدونم این تخته به من وابسته شد. حالا چجوری تو صندوق ماشین جات بدم که نه دوچرخه؟ رو هم خط نندازیدا. یه موقع هست یه چیزی رو 5 سال دیرتر میرسی، یه عمر نگه میداری. کارخونه داشتم آقای خسروانی، کاشکی این 3 سالی که آموزش پیش شما دیدم، کاشکی الان خدا بهم کارخونه رو میداد. 4 سال پیش بهم نمیداد. ببین آقای خسروانی، یه همسر داشتم، انقدر بد اخلاقی کردم، انقدر ناشکری کردم، انقدر ناسپاسی کردم، انقدر کاشکی 3 سال پیش 2 سال پیش که این آموزشا رو دیده بودم اصلا نداشتم اینو. اینا همین الان باهاش آشنا میشدم، یه عمر دیگه نگهش می‌داشتم. یه دوست خیلی خوب داشتم، کاشکی قبل از این آموزشا اصلا این دوست آشنا باش نمی‌شدم، الان باهاش آشنا می‌شدم. کاشکی این پستی که به من دادن، این مقامی که به من دادن، این منصبی که به من دادن 5 سال پیش به من نمیدادن، الان به من میدادن که ظرفیتشو دارم، پس میتونم از پسش بر بیام. پس پروردگارا هر آنچه که میخواهم ابتدا من رو لایق بدان و ظرفیتش رو بده، بعد خود آن چیز رو به من عطا بفرما. خیلی این نکته ارزشمنده. با طلا بنویسیدش. میدونم با طلا که چی، با نقره هم نمینویسی. میگه دیوانه شدم من با طلا بنویسم این چرت و پرتا رو. هرچی بهت میگم میگی چرت و پرت دیگه. بابا با خودکار بیک بنویس، بزن به دیوار، به دیوار نزدی بزن به سقف، به سقف نزدی بزن به زمین.